مدیر دوبلاژ عرفان هنربخش. هاپویی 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 هاپویی. هاپو میخوام مادرم پدرم میشه برای من یه هاپو بیارین؟ عزیزم خیلی متاسفم ولی نگهداری از یه سگ مسئولیت بزرگیه. میتونیم جاش یه چیز دیگه واسه بگیریم. ماهی گلی مثلا. من یه هاپو میخوام. دنیس، چه اتفاقی افتاده دنیس اولای فسقلی موفرفری من؟ من یه هاپو میخوام بابا لولو. یه لحظه واسا ببینم. شما میتونی برام یه هاپو بگیریم مگه نه؟ اوه نه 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 اصلا نمیتونم، حرفشم نزن. سلام. غافلگیری. بابا چیه؟ همه ی هیوله ها باید یه هاپوی تو دلبرو داشته باشن. چقدر هاپومو دوست دارم. انتخاب اسم واسه همچین موجود با شکوهی میتونه چالش بزرگی باشه، مثلا قوبلای خان، گوجو. کردی پوست سگو اینم چی گفتی؟ تو پذیرایی آخه. خیلی خب من دیگه رفته فعلا. بابا ما داریم میریم بیرون، میتونی مواظب پوست پخ باشی؟ آره باشه، عنکبوت شیرینم مشکلی نداره. باشه. خداحافظ پوست پخ. اوف. خیلی خوب. اوخش. باشه پوست به فقط بس کن. راحت شدی؟ دیگه چی میخوای بگو؟ تو گشنته. باورم نمیشه. ارباب تاریکی داره غذا میبره برای یه سگ از عرش به فرش که میگن همینه ها. اوه از اینا میخوای مگه نه؟ از ببینم این چطور این خوبه بکن. بخواب پاشو بشی بچرخ پاشو دست بده بخواب یه چرخ بزن بشین پاشو بچرخ دست بده حالا بخواب یه چرخ دیگه بزن بشین حرف بزن. سالا روی سگمو بالا نیار. اینم کلید اتاقتون. اقامت خوبی براتون آرزو دارم. بهت گفتم فقط در صورتی میتونی اینجا بمونی که درست رفتار کنیم. لولو خان آقای استخون و خونواده از راه رسیدن. عالیه، اتفاقا منتظرشون بوده ها. عزیز حالا شما بخوابون به حساب شکوه باشه. پوسپخ عزیزم مدرسه خوش گذشت؟ آره ولی دلم برای پوست پخ تنگ شد. چه اتفاقی افتاده؟ یه اتفاق پوسپخی. دلم واقعا یه تعطیلات میخواد.